درود به همه دوستان عزیزم. فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی امروزمون شمع ولنتاین هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا این ویدیو با من همراه باشید. خب دوستان، امروز میخوام یکی از شمع‌های ولنتاین رو بهتون یاد بدم. برای درست کردن این شمع امروز یک سری وسایل نیاز هستش که الان بهتون معرفی میکنم. اول ظرف رو بهتون میگم. من امروز این ظرف رو انتخاب کردم. میتونه ظرف شیشه ایتون بدون در هم باشه. پارافین ژله‌ای هستش. پنس، نگهدارنده، فتیله پارافین زده شده، پایه فتیله. این گل سرخه، نگاه کنین. گل سرخ خشک شده. شما به جای این میتونین هر گل خشک دیگه هم استفاده کنین. اینم از اکلیل درشته که به صورت قلبه. حتی میتونین از اکلیل ریز هم استفاده کنین. این قالب شما باش آشنایی دارین. به این قالب میگن مولد. از قالب سیلیکونی خشکتره و سفت‌تر. پارافین هستش. چون میخوام تو ظرف شیشه این شمع درست کنم، پارافینم باید ترکیبی باشه. میتونه از پارافین گل، این پارافین گل شمشی هست، گرانول گل هم هست. از پارافین گل و سویا وکس ترکیبی استفاده میکنین یا از سویا وکس معمولی که درصد چربیش کمتره و سویا وکس خارجی که درصد چربیش بیشتره. چرا میگم از پارافین گل استفاده کنین؟ چون که درصد چربی بیشتری داره. وقتی که داخل ظرف شیشه میریزین از ظرف شیشه ایتون فاصله نمیگیره و سایه هم نمیندازه. برای شروع کار ابتدا پارافین ژله‌ای رو میذارم روی حرارت مستقیم و شعله کم که ذوب بشه. پارافین ژله‌ای رو گذاشتم، ذوب شد. حالا نگاه کنین شما به این قالبتون. ببینین این قالب اندازه‌های مختلفی این قلب هست. من اندازه بزرگیشو کار دارم. یک مقداری از این پارافین ذوب شده ژله‌ای رو به قسمت زیر این قالب میریزم، قسمت پایینش. حالا از این اکلیلی که دارم و از این گل خشکی که هستش میریزم داخل این قالب. یه مقدار دیگه قلبم میریزم. این قالبتون تقریبا باید از این گل خشک و از این اکلیل پر بشه. داخل لیوان کاغذی ریختم که میخوام بریزم داخل این قالب راحت تر باشه. حالا کلا این قالب قلب و پارافین ژله‌ای میریزم که پر بشه. اینو منتظر میمونم که خشک بشه. تو این فاصله تا این خشک بشه من این پارافینا رو میذارم به طریق بنماری ذوب بشه. یا پارافین گل رو با این سویا وکس میذارم یا 2 تا سویا وکس های ایرانی خارجی رو باید با هم بذارم ترکیبی. خب حالا این ظرف شیشه‌ای رو فتیله گذاریش رو انجام میدم. یه پایه فتیله دارم. این از این حفره‌ای که داره ردش میکنم به اندازه قد شیشم، یه مقدار بلندتر باشه. این قسمتی که برجستگی داره رو با این دم باریک یا انبار دست اگه دارین سفتش کنین. خوب سفت کنین تا این فتیله در نیاد. یه مقدار قسمت پایین پایه فتیله رو صافش میکنم. حالا با این چسب حرارتی که گذاشتم داغ شد، قسمت پایین پایه فتیله رو خوب چسب کاریش میکنم و بعد قسمت وسط ظرف شیشه اینو میذارم که بچسبه. حتما با یه وسیله این قسمت پایه فتیله رو خوب فشار بدین
که به اون ظرف شیشه‌ایتون این پای فتیله بچسبه. بعد از نیم ساعت این قلب خشک شد و از داخل این مول میخوام در بیارم. اینم از قلبی که با گل خشک و با اکلیل درست شد. این قسمتی که سطح صاف هست، ببینید سطحش صافه، میذارم قسمت وسط شیشه. بدون که چسبی بزنم یا چیزی بزنیم، اینو یه مقدار فشار بدید، قسمت وسطش قرار بدید، میچسبه. یه مقدار بهش رنگ سفید میزنم، خیلی کم بهش رنگ میزنم. ببینید در حدود مثلا چند قطره میزنم که اون حالت خامی پارافین رو بگیره. و اسانس آنجل حدود 10 قطره و خوب هم میزنم. پارافین خیلی داغه، اینو دارم هم میزنم، هم گرماش یه مقدار میاد پایین که بتونم بریزم داخل اون ظرف که اون قلب ژله‌ایمون رو ذوب نکنه. حالا میریزم داخل این ظرف شیشه‌ای. قسمت بالاشم با نگهدارنده اینو فیکسش میکنم که بمونه تا خشک بشه. دوستان اینو ببینیم بعد از گذشت 1 ساعت نگهدارنده رو برداشتم. ببینین اصلا گود نیفتاد، حفره ایجاد نشد. ولی اگه احیانا برای شما حفره ایجاد شد یا گود افتاد، با ترس میتونین ترمیمش کنین. من اضافه فتیله رو کوتاه میکنم. اینم از شمع ولنتاین. هر طور دیگه که دوست دارین میتونین قسمت بالاش رو تزیین کنین. دوستان عزیز و همیشه همراه، آموزش امروز شمع ولنتاین هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت بذارید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.